چون ابتدای این چیزها بشود راست شده، سرهای خود را بلند کنید و از آن جهت که خلاصی شما نزدیک است. خواهران و دوستان و هموطنان عزیزم، سلام گرم دوستانتون سارا را بپذیرید. میدونین چی جالبه؟ عیسی راجع به آینده که زمان فعلی ماست در اون موقع پیش بینی کرده که چه اتفاقهایی خواهد افتاد و الان ما شاهد این چیزها هستیم. بعضی از اونا رو با چشم خودمون میبینیم، ولی بعضی ها رو هم میشنویم. در اینجا عیسی برای شاگردانش صحبت میکنه. در این هنگام بعضی از شاگردان عیسی از سنگهای زیبایی که در بنای خانه خدا به کار رفته بود و از اشیای گرانبهایی که مردم وقف کرده بودند تعریف میکردن. اما عیسی به ایشان فرمود: روزی فرا می رسد که تمام این چیزهایی که می بینید خراب و ویران خواهد شد و سنگی بر سنگی دیگر باقی نخواهد ماند. ایشان با تعجب گفتند: استاد، این وقایع کی روی خواهند داد؟ آیا پیش از وقوع آنها علائمی وجود خواهد داشت؟ عیسی در جواب گفت: مواظب باشید کسی شما را گمراه نکند، زیرا بسیاری آمده ادعا خواهند کرد که مسیح هستند و خواهند گفت که دنیا به آخر رسیده است، اما باور نکنید و هنگامی که خبر آشوب‌ها و جنگ‌ها را بشنوید مضطرب نشوید. لازم است که چنین وقایعی رخ دهد، اما به این معنی نیست که آخر دنیا نزدیک شده است. سپس ادامه داد و گفت: قوم‌ها و ممالک علیه یکدیگر به جنگ برخواهند خواست. زلزله‌های عظیم و قحطی‌ها و بیماری‌های مصری در بسیاری از نقاط روی خواهد داد و در آسمان نیز چیزهای عجیب و هولناک دیده خواهد شد. اما قبل از این وقایع دوره آزار و جفا و شکنجه پیش خواهد آمد و شما را به خاطر نام من به عبادتگاه ها، زندان ها و به حضور پادشاهان و فرمان روایان خواهند کشانید. اما این فرصتی خواهد بود تا بتوانید خبر خوش انجیل را به آنان اعلام دارید. پس در این فکر نباشید که چگونه از خود دفاع کنید، زیرا من خود به شما خواهم آموخت که چه بگویید، به طوری که هیچ یک از دشمنانتان یارای پاسخگویی و ایستادگی در مقابل شما را نخواهند داشت. پدر و مادر، برادران و بستگان و دوستان به شما خیانت خواهند کرد و شما را تحویل دشمن خواهند داد. برخی از شما کشته خواهید شد و همه به سبب اینکه پیرو من هستید از شما متنفر خواهند شد، اما موی از سر شما گم نخواهد شد. اگر تا به آخر تحمل کنید جانهای خود را نجات خواهید داد. اما هرگاه دیدید که اورشلیم به محاصره دشمن در آمده، بدانید که زمان نابودی آن فرا رسیده است. آنگاه مردم یهودیه به کوهستان بگریزند و ساکنان اورشلیم فرار کنند و آنانی که بیرون شهر هستند به شهر باز نگردند، زیرا آن زمان هنگام مجازات خواهد بود، روزهایی که تمام هشدارهای انبیا تحقق خواهند یافت. وای به حال زنانی که در آن زمان آبستن بوده یا بچه شیرخوار داشته باشند، زیرا این قوم دچار مصیبت سختی شده. خشم و غضب خدا بر آنان عارض خواهد شد، به دم شمشیر خواهند افتاد و یا اسیر شده به سرزمین‌های بیگانه تبعید خواهند گشت. اورشلیم نیز به دست بیگانگان به پایان رسد. آنگاه در آسمان اتفاقات عجیبی خواهد افتاد و در خورشید و ماه و ستارگان علائم شومی دیده خواهد شد. بر روی زمین قوم‌ها از قرش دریاها و خروش امواج آن
آشفته و پریشان خواهند شد. بسیاری از تصور سرنوشت هولناکی که در انتظار دنیاست ضعف خواهند کرد، زیرا نظم و ثبات آسمان نیز در هم خواهد ریخت. آنگاه تمام مردم روی زمین مرا خواهند دید که سوار بر ابر با قدرت و شکوه عظیم می آیم. پس وقتی این رویدادها آغاز می شوند، بایستید و به بالا نگاه کنید، زیرا نجات شما نزدیک است. سپس این مثل را برایشان زد: درخت انجیر یا سایر درختان را بنگرید. وقتی شکوفه می کنند، بیان که کسی به شما بگوید، متوجه می شوید که تابستان نزدیک شده است. به همین صورت وقتی می بینید که این رویدادها در حال وقوع هستند، بدانید که به زودی ملکوت خدا آغاز خواهد شد. یقین بدانید که این نسل خواهد ماند و این وقایع را خواهد دید. آسمان و زمین از بین خواهد رفت، اما سخنان من همیشه باقی خواهد ماند. پس مراقب باشید که بازگشت ناگهانی شما را غافلگیر نکند. نگذارید پرخوری، میگساری و غم و قصه های زندگی شما را مانند سایر مردم دنیا به خود مشغول سازند، بلکه هر لحظه چشم به راه من باشید و همیشه دعا کنید تا در صورت امکان بدون برخورد با این رویدادهای وحشتناک به حضور من برسید. این سخنرانی زمانی ایراد شد که عیسی برای آخرین بار هیکل رو ترک کرد. عیسی این هشدار رو به همه داد: در زمانی که دیدید اورشلیم سقوط کرده، اون موقع پایان دنیاست که این اتفاقها خواهد افتاد. پیامبران دروغی خواهند آمد. در دنیا حوادث طبیعی به وجود خواهد آمد. اینا همه واقعیه. ما همه اینا رو داریم میبینیم. کسی به دیگری رحم نخواهد کرد. همه خودخواه، جاه طلب و مالدوز خواهند شد و چیزهای خیلی جدی و واقعی رخ خواهد داد. در این مواقع شیطان خیلی خوشحالی خواهد کرد که اون چیزی رو که میخواسته به دست آورده، یعنی تونسته فرزندان خدا رو از بین ببره. و پتروس رسول فرموده: هوشیار و بیدار باشید، زیرا دشمن شما ابلیس مانند شیر قران گردش می کند و کسی را می طلبد تا ببرد. خیلی ها در راه من به خاطر ایمانی که به من دارن کشته خواهند شد. خدای ما ایمانداران خدای با مهر و محبتیه و با همه بدی های ما، او انقدر ما را دوست داره و انقدر دنیا را قضاوت نخواهد کرد تا زمانی که تمام دنیا راجب پسر یگانه او شنیده باشند. وقتی که دنیا را قضاوت خواهد کرد و آنانی را که به عیسی ایمان پیدا نکردند مجازات خواهد کرد. عیسی راجب بازگشت دوباره خودش صحبت کرده: در زمانی که بر می‌گرده، دنیا امن و امان خواهد شد و یک روزی خواهد رسید که همه عیسی را ستایش و سجده خواهند کرد و همه چیز از ابتدا نو خواهد شد. خب عزیزان من، امیدوارم که روز خوب و پربرکتی رو در پیش داشته باشید. تا برنامه آینده شما رو به دست خدا می سپارم و خدا نگهد. امیدواریم این برنامه باعث تشویق و بنای زندگی شما عزیزان شده باشد. شما می توانید از طریق شماره واتساپ 2031-638-98-98-98 تکرار میکنم 2031-638-98-98-98 و همینطور ایمیل آدرس wrpersian@gmail.com با ما در تماس باشید. خوشحال میشویم نظرات، پیشنهادات و همینطور سوالات خودتان را در مورد این برنامه با ما در میان بگذارید. با عیسی مسیح مصلوب شده ام،
اینک با او حیات نو دارم، منتظرم تا با جلال آیم، لحظه به لحظه او را دوست دارم. لحظه به لحظه مهرش چشیدم، لحظه به لحظه حیات را دارم، منتظرم تا با جلال آیم، لحظه به لحظه او را دوست دارم. در تجربیات عیسی با من است، حامل بارهای سنگینم هست، او هم درد ضعف‌هایم نیز بوده، لحظه به لحظه نجاتم داده. لحظه به لحظه مهرش چشیدم، لحظه به لحظه حیات را دارم، منتظرم تا با جلال آیم، لحظه به لحظه او را دوست دارم. جواب ناله ها باشد مسیح، تسلی به اشکای هر چشمی، رهاند مرا از هر خطری، لحظه به لحظه باشدم هادی. گناهانم را عیسی بخشیده، از مرضها نیز شفایم داده، وقتی در زندگی طوفان آید، لحظه به لحظه مرا لحظه به لحظه مهرش چشیدم، لحظه به لحظه حیات را دارم، منتظرم تا با جلال آید، لحظه به لحظه او را دوست دارم.